سلام دوستان، توی این نماوا میخوایم به معرفی توزیع نیکس او اس بپردازیم. این توزیع شروع توسعه‌اش از کشور هلند بوده، از معماری x8664 پشتیبانی میکنه و به همراه میزکارهای خیلی زیاد و متنوعی میتونیم نصبش بکنیم. همچنین این توزیع یک توزیع مستقله، یعنی بر پایه هیچ توزیع دیگه ای نیست. برای بارگیریش هم کافیه که وارد تارنمای رسمیش به این نشانی بشیم و اینجا خب یه بخش دانلود داره، واردش میشیم. حالا اینجا کافیه که شما بیاید سراغ قسمت The Linux Distribution. توی این بخش شما میتونید پرونده ایزوی این توزیع رو در دو حالت بارگیری بکنید. حالت اول گرافیکی و حالت دوم مینیمال. تو حالت گرافیکی شما میتونید به صورت پیشفرض میز کار داشته باشید و مراحل نصب رو به صورت گرافیکی طی بکنید که خب حجم پرونده ایزوش توی این حالت بیشتره. برای بارگیریش هم بسته به نوع پردازندتون کافیه که روی یکی از این پیوندها کلیک بکنید. حالا اگر مثل من پردازنده اینتل یا AMD دارید میتونید روی همین گزینه اول بزنید و اگر پردازنده ARM دارید میتونید از این گزینه دوم استفاده بکنید. همین دوتا گزینه رو ما برای حالت مینیمالش هم داریم. منتها حالت مینیمال تنها تفاوتی که داره اینه که خودش هیچ محیط گرافیکی رو در اختیار شما قرار نمیده و به صورت پیش‌وضع شما هیچ میزه کاری توی حالت مینیمال ندارید. پس اینم از نحوه بارگیری کردن این توزیع. حالا این توزیع چه ویژگی های برتر و متمایز کننده ای داره؟ ما برای دیدن ویژگی های متمایز کننده این توزیع میتونیم توی تارنمای رسمی خودش بیایم وارد بخش اکسپلورش بشیم. طبق گفته خودش توی این صفحه به ما توضیح میده که چرا خیلی از برنامه نویسا، مدیرهای سیستم و دیگر علاقمندان از نیکس استفاده میکنن و یه دنیای بدون اون رو نمیتونن متصور بشن. خب اول از همه میگه که نیکس به توسعه دهنده ها یه محیط توسعه کامل و پایدار ارائه میده. حالا مورد دومی که ذکر کرده اینه که شما با یک ابزار از زبانهای برنامه‌نویسی خیلی زیادی میتونید استفاده بکنید و همچنین عملیات CI رو هم که بچهای دیوآپس و همچنین خیلی از برنامه‌نویسا باش آشنایی دارن رو میتونید به رایگان توی نیکس او اس انجام بدید. و یکی دیگه از ویژگی‌های واقعا متمایز کنندش که اینجا بهش اشاره میکنه اینه که این توزیع به شما یک محیطی رو ارائه میده که شما در اون میتونید نرم افزارتون رو که دارید توسعه میدید همونطور که اون نرم افزار رو روی دستگاه خودتون بیلد و اجرا میکنید روی جاهای مختلف مثل فضاهای ابری هم بیلد و اجراش بکنید با یک ابزار یکسان که خب این کار رو خیلی ساده تر و سریعتر میکنه برای توسعه دهنده ها. چیزی که ما اینجا داریم میبینیم توی تارنمای رسمی خودش داره به ما نشون میده که این توزیع بیشتر واسه توسعه دهنده ها مناسبه تا کار برای روزمره. و توی این توزیع شما هر زمان که دارید یه نرم افزاری رو توسعه میدید، زمانی که میایید براش یک نسخه جدید ارائه میدید، هر زمان که خواستید میتونید به نسخه قبلی که اون نرم افزار داشته برگردید با استفاده از این توزیع. و اینجا هم داره میگه که بدون هیچ ترسی شروع به تجربه کردن چیزهای مختلف بکنید. هر زمان که اختلال و تداخلی بخواد پیش بیاد که باعث بشه توزیع شما دچار مشکل بشه، نیکس او اس از این به وجود اومدن تداخل جلوگیری میکنه. و در نهایت هم اینجا داره اشاره میکنه به این که مشارکت توی توسعه نیکس او اس خیلی راحته و در نهایت داره تشویق میکنه که ما هم بیایم توی توسعه این توزیع مشارکت داشته باشیم. در نهایت همونطور که خدمتتون عرض کردم طبق توضیحات خودش این توزیع مناسب توسعه دهنده ها و برنامه نویسا هستش.
توی صفحه دیستروواچ این توضیح هم توضیحاتی درباره این توضیح نوشته شده که اگر بخونیمش متوجه میشیم که تفاوت‌های خاص و جالبی با سایر توضیحات داره. مثلا اینجا نوشته که این توضیح میاد و همه بسته‌های نرم افزاری شما رو جدا از همدیگه به صورت ایزوله نگهداری میکنه. با سایر ویژگی‌های متمایز کنندش هم که خب در چند دقیقه قبلی همین نماوا آشنا شدیم دیگه. مثلا همین ویژگیش که ما میتونیم نرم افزارامون رو به نسخه قبلیشون برگردونیم که رول بک اصطلاحاً نام داره. در نهایت هم اینجا داره به ما توضیح میده که نیکس او اس در ابتدا به عنوان یک پروژه تحقیقاتی شروع شده بود، اما الان یک سیستم عامل کاملا قابل استفاده است و ویژگی‌های خیلی زیادی که بهش اشاره کردیم رو هم داره. قطعاً این توضیح چیزای زیادی واسه یادگیری داره و ما واسه استفاده از این توضیح میتونیم خیلی چیزای زیادی یاد بگیریم که خب واسه همین مورد هم یه ویکی به طور رسمی داره به زبانهای مختلف و ما اینجا میتونیم شروع بکنیم درباره نیکس او اس بیشتر بخونیم و کلی چیز یاد بگیریم. حالا اینجا که به صورت کلی به معرفیش اول میاد میپردازه و بعدش هم میاد نحوه نصبشو به ما میگه و کامل راهنمایی های این توضیح توی ویکی رسمی خودش به این نشانی در اختیار ما قرار گرفته که خب خیلی خیلی عالیه. در نهایت اینجا آخرین نکته که میخوام بگم اینه که همین ویکیش اگر بیایید اینجا توی بخش زبانها زبان فارسی رو هم داره که نمیدونم واقعا پشتیبانی میکنه یا نه. خب پشتیبانی کامل نداره ولی محیط نرم افزارش که اینجا مثلا باش میتونید ظاهرش رو مدیریت بکنید و اینجا میتونید باش جستجو انجام بدید فارسی میشه، ولی خود مستنداتش متاسفانه فعلا به فارسی ترجمه نشده که حالا امیدواریم در آینده این اتفاق بیفته. حالا من سعی میکنم اگر زمان داشتم حتما ببینم که آیا میتونم تا یه حدی ترجمه انجام بدم و اینجا زبان فارسی رو هم اضافه بکنم یا نه. اگر زمانش رو داشته باشم حتما این کار رو انجام خواهم داد و شما رو هم تشویق میکنم که بیایید و این کار رو انجام بدید. خیلی خیلی کار ارزشمندیه که مستندات مفید رو به زبان خودمون یعنی فارسی ترجمه بکنیم. دوستان من الان دومین باری که دارم این نماوا رو ضبط میکنم. بار اول خب مثل همیشه یه ماشین مجازی ساختم برای توزیع و ماشین مجازی رو روشن کردم و موفق شدم که توزیع رو به صورت لایو بیارم بالا و بعدش شروع کردم به نصب کردنش. اما خب بار اول اتفاقی که افتاد این بود که من اوایل نصب اتصالم به تارکده برقرار بود، ولی اواسط نصب که دیدم سرعت پیشرفت فرایند نصب کاهش پیدا کرده اتصالم به تارکده رو قطع کردم که چیزی بارگیری نکنه و نصب سریعتر پیش بره. اما به مشکل برخوردم و نصب توی 46% گیر کرد، یعنی 46% از نصب پیش رفته بود ولی دیگه همونجا متوقف شد و من نزدیک نیم ساعت اینا منتظر موندم اما نصب بیشتر از اون 46% پیش نرفت و همونطوری موند. فرایند نصب رو لغو کردم، دوباره توی همون بار اول ضبط این نماوا رفتم و برای بار دوم سعی کردم که این توضیح رو نصب بکنم که خب برای بار دوم من دیگه اتصالم از همون اول قطع بود به تارکده و اینجوری نبود که اواسطش قطع بکنم. بدون اتصال به تارکده از همون اول شروع کردم به نصب کردن و باز هم خب به مشکل برخوردم و حتما نیاز بود که واسه نصب این توضیح من اتصالم با تارکده برقرار باشه. واسه همین رفتم سراغ تلاش سوم. بار سومم دوباره تلاش کردم این توضیح رو نصب بکنم، منتها این بار اتصالم به تارکده از همون اول برقرار بود و با همین شرایط اومدم شروع کردم به نصب دوباره این توضیح و باز هم با این که این بار اتصالم از اول کاملا به تارکده برقرار بود اما تا 46% بیشتر
فرایند نصب پیش نرفت و باز هم مثل بار اول توی 46% گیر کرد و موند و خب دیگه اینجا مشخص شد که اصطلاحاً یک باگی داره این توضیح و من در نهایت بار اول که این نماوا رو شروع کردم به ضبط کردنش موفق نشدم که این توضیح رو نصب بکنم. واسه همین الان خب بار دومی که دارم این نماوا رو ضبط میکنم و خیلی هم حال خوشی نداشتم، مثل اینکه خب الان یه آنفولانزا داره شیوع پیدا میکنه به سرعت توی کشور و منم همین بیماری رو گویا گرفته بودم و الان یه خورده حالم بهتره و واسه همین دیگه به نظرم منطقی نیست که دوباره بریم فرایند نصب رو طی بکنیم، چون خب من هر طور که شده بود سعی کردم که این توضیح رو نصب بکنم ولی در نهایت نصب نشد و فرایند نصب از 46% بیشتر جلوتر نرفت. واسه همینم توی این نماوا ما فقط به معرفی این توضیح پرداختیم و دیگه به صورت عملی نصبش نکردیم. بسیار بسیار سپاسگزارم که توی این نماوا هم همراه من بودید. اگه دوست داشتید میتونید نماوا رو بپسندید و توی کانال هم مشترک بشید و اگه شما تجربه موفقی از نصب این توضیح داشتید خیلی خیلی خوشحال میشم که تجربه خودتون رو توی بخش نظرات با ما به اشتراک بذارید و تا نماواهای بعدی خدایا رو نگهدارتون.